وقتی که ما صحبت از آخوندیسم ایرانی می‌کنیم، لزوماً صحبت از مذهب اسلامی در ایران یا مذهب شیعه یا هر مذهب دیگه در ایران لزوما رو این تمرکز نداریم، بلکه آخوندیسم تشکیل شده از عناصر باوری و اعتقادی هستش که در طی هزاران سال کلیت فرهنگ ایرانی رو در شناساندن یک ایرانی به خودش به عنوان ایرانی تشکیل میده. به عبارت دیگر، آخوندیسم بخش بسیار اساسی است از هویت کلیتی ایرانی در طی تاریخ موجودیتی و هویتیش. ما به هیچ وجه در اینجا نمیخوایم بگیم که مثلا ما آخوندیسم رو در اینکه بخش اساسی از فرهنگ ایرانی است تایید میکنیم یا محکوم میکنیم. نه، چنین چیزی نیست. آخوندیسم ایرانی واقعیتی است که وجود داره و نه امروز و نه دیروز، بلکه چندین هزار سال، 5000 سال، 10,000 سال، بیشتر یا کمتر، دقیقا نمیدونیم، ولی به هر حال بخش اعظمی از تاریخ ایران رو تشکیل میده. حالا کلا مذهب در همه جوامع انسانی وجود داره. فرق نمیکنه شما در مسکو باشی، در نیویورک باشی، در پاریس باشی، در لندن باشی، در برلین باشی، در نمیدونم استرالیا باشی، در چین باشی، در کره شمالی باشی، ژاپن باشی، هر جا که باشی مذهب وجود داره و هر ملیتی و هر قومی و هر نژادی به هر حال بخشی از فرهنگشون نمیتونه جدا از مذهبشون باشه. ایرانیت هم در اون کلیت آخوندیسم خب نمیتونه از مذهب جدا باشه و به هر حال مذهب بخشی بسیار بنیانی و ساختاری در کلیت فرهنگ ایرانی است. آخوندیسم ایرانی در دو جا به حفظ و حراست و تداوم خودش ادامه میده. یکی در اون کلیتی به نام فرهنگ ایرانی و دوم این که آخوندیسم در طی هزاران سال در اون نقش حفاظتی و حراستی که از کلیت ایرانی داشته، در ژن‌های ایرانی، در ضرورت بقای ایرانی، در اون واقعیت‌هایی که همین فرهنگ و همین آخوندیسم ساخته نهادینه شده. پس در دو جا آخوندیسم نهادینه هستش، یکی در فرهنگ ما و یکی در ژن‌هایی که از یک نسل به نسل دیگه منتقل میشه. ایرانی مهم نیست که در تهران باشه، در اصفهان و تبریز و شیراز باشه یا در هر دهات کوره‌ای در این ایران باشه که اصلا اسم و نشانی هم ممکنه ازش نشنیده باشید. و حتی مهم نیست که ایرانی مثلا در اروپا باشه، در آمریکا باشه، در نمیدونم چین باشه، در ژاپن باشه، در استرالیا باشه یا در روسیه باشه، هر جا که میخواد باشه. ایرانی در هر فرهنگی که باشه، وقتی که به چارچوب اون خلوتگاه خودش، خونه خودش، یا به قول معروف تنها بودن با خودش یا با ایرانیان دیگر برمیگرده، همون آخوندیسمی است که همواره در طی تاریخ با نسل به نسل خودش رو منتقل کرده. پس ما
به عنوان ایرانی بودن، اینکه خودمون رو به عنوان ایرانی بشناسیم، از آخوندیسم رها و آزاد نیستیم و اگر از آخوندیسم کاملا رها و آزاد باشیم و از این چرخه آخوندیسم ایرانی به طور کلی خارج باشیم، اون موقع دیگه نمیتونیم ایرانی باشیم. اون موقع یه بیگانه میشی نسبت به ایرانیان دیگه. پس به خاطر اینکه بتونی حتی در خارج از کشور با ایرانیان دیگر در ارتباط باشی و بتونی وارد یک روابط به اصطلاح معقول و وطن دوستانه و هم فرهنگ بشی، هیچ چاره جز نداری جز اینکه در آخوندیسم باشی. آخوندیسم ایرانی چیه؟ ماهیت آخوندیسم ایرانی چیه؟ آیا آخوندیسم ایرانی فقط اینه که شما آخوند باشی، عمامه سرت باشه؟ نه. آخوندها بخشی از آخوندیسم ایرانی هستند. شما میتونی حتی خودت رو یه ایرانی کمونیست بدونی، یک ایرانی سوسیالیست بدونی، یک ایرانی حتی به ظاهر بی خدا بدونی، بی دین بدونی، نمیدونم ملیگرا باشی، نمیدونم سکولار باشی، لیبرال باشی، سلطنت طلب باشی، طرفدار این پادشاه باشی، اون پادشاه زاده باشی، طرفدار این آخوند باشی، طرفدار اصلاح طلب باشی، عملگرا باشی، نمیدونم طرفدار ارزشی باشی، طرفدار این ولایت فقیه باشی، طرفدار اون فقیه باشی، این آیت الله باشی، اون امام باشی، مهم نیست که اصلا به چه باور و اعتقادی در چارچوب ایرانی بودن معتقد باشی. هر چی که هست، حتی پان ایرانیست باشی، حتی نمیدونم بری مجسمه های نمیدونم کوروش و داریوش رو ستایش بکنی، ساسانی باشی، هخامنشی باشی، اشکانی باشی، هر چی که هستی در چارچوب باوری و اعتقادی آخوندیسم ایرانی هستش که تو میتونی خودت رو به عنوان ایرانی شناسایی کنی و به اصطلاح در جهت حفظ و تداوم و حراست همین ایرانیت حرکت بکنی. پس همه ما بخشی از آخوندیسم هستیم. مهم نیست کجا هستیم، مهم نیست در چه زمانی فکر میکنیم که داریم حرکت میکنیم و مهم نیست که در چه ایدئولوژی و باوری فکر میکنیم برای نجات ایران و برای حفظ موجودیتی و هویتی ایران تلاش میکنیم. شما چه سلطنت طلب باشی، چه فقیه طلب باشی، چه آیت الله طلب باشی، فرق نمیکنه، همش در ساختار آخوندیسمه. چه نمیدونم میخوای برگردی به دوران زرتشتیان، چه میخواد بیایی به دوران بعد از ورود اسلام به ایران و چه بعد از تشکیل شیعه و همه چیزهایی که در طی این تاریخ چند هزار ساله وجود داشته. ماهیت آخوندیسم ایرانی در کل یک ماهیتی است مظلومانه، یک ماهیتی است معصومانه. اینکه ایرانیان در رابطه با دنیای بیرون از خودشون و در رابطه با خودشون اولین کاری که میکنن از یک موضع کاملا حق طلبانه به این ایرانی بودنشون به عنوان یک کسی که مظلوم هست و معصوم هست و پاک هست نگاه میکنن و در این پاکی و در این مظلومیت و در این معصومیت هستش که هر فسادی میتونه متبلور بشه. یعنی هر کاری میتونن بکنن و در اینکه معصوم و مظلوم و نمیدونم پاک هستن میتونه توجیه بشه و همه تاریخ ما همینه، فرق نمیکنه. این به هیچ وجه به معنی بد یا خوب بودن آخوندیسم نیست. ما میخوایم نگاهی کنیم به ماهیت آخوندیسم ایرانی. ما حتی از شهادت این امام یا از نمیدونم کشته شدن اون سردار، از کشته شدن این قهرمان، از اعدام شدن این قهرمان در همون
راستای مظلوم نمایی و معصومیت طلبی برای حفظ و حراست از آخوندیسم خودمون حرکت میکنیم. حالا هر اسمی میخوای روش بذار، بخوای بگی نمیدونم من سکولار و سلطنت طلب هستم، یا من ارزشی و اصلاح طلب و نمیدونم عملگرا و آخوند طلب هستم، فرقی نمیکنه. اون ماهیت حرکتی در همه اینا وجود داره. مشکل که نه، ماهیت، یکی از ماهیت‌های پایه‌ای آخوندیسم ایرانی برمیگرده به اون مذهب زرتشتی، حالا چه در دوران هخامنشی، چه در دوران اشکانیان، ساسانیان، یا حتی قبل از اون، چه بسا در دوران ایلامی ها و مادها، فرق نمیکنه. این که ما در گفتار نیک همیشه در تقاضا و به دنبال گفتار نیک، کردار نیک و پندار نیک هستیم، این که ما در تمام این سنگ نوشته ها بر روی کوههای موجود در ایران و اون کندکاری های توی کوه ها همیشه با اهورامزدایی در برخورد هستیم که داره اون چی میگن، اون تمام اون پاکی های مذهب رو داره به پادشاه هدیه میده. پادشاه نماینده خدا بر روی زمینه، همونطور که حالا فقیه مطلقه، ولایت مطلقه نماینده نمیدونم خدا و نمیدونم امام مهدی بر روی ایران هستش. اینا همش برمیگرده اون رابطه تنگاتنگ کلیت ایرانی بودن با اون پاکی و مظلومیت و نمیدونم الهی بودن قدرت در آخوندیسم. اینکه قدرت آخوندیسم ایرانی، اون زور آخوندیسم ایرانی، چه قبل از اسلام چه بعد از اسلام، همیشه در رابطه با این ایده های مذهبی بوده که ما در گفتارهای نیک، کردارهای نیک و پندارهای نیک بود. این که ما پاکیم، این که ما معصومیم، این که ما تافته جدا بافته از بقیه انسانهای روی کره زمین هستیم، در این که ما به این شکل حرکت میکنیم. و حتی بعد از اینکه اسلام وارد ایران میشه و ما وارد این تشکیل شیعه میشیم در دوران صفوی، حالا قبل از اون شروع شده بود، دنبال نمیدونم نوادگان امام علی هستیم و اگر خوب به ماهیت آخوندیسم ایرانی نگاه بکنید، ما از مرده ایرانی خیلی بیشتر از زندهش استفاده میکنیم. به عبارت دیگر، آخوندیسم ایرانی مرده پرسته. ما مرده پرستیم به خاطر اینکه اون پاکی و اون مظلومیت و اون معصومیت در مرده ها متبلور میشه، چون مرده ها دیگه نمیتونن آزاری به کسی برسونن. مرده حالا میخوای لقب شهید بهش بده، لقب نمیدونم شهادت مظلومانه بده، و حتی نقش امام حسین پسر حضرت علی، ما اینقدر که از مردش در جهت تقویت و حفظ و تحکیم و به تجربه زایی آخوندیسم ایرانی میتونیم ازش استفاده کنیم، استفاده دیگری در زنده بودن و نمیدونم کشته نشدن حسین برای ما نداشته. چنان که ما امامای دیگه داریم، هیچ کدومشون به واقع کشته نشدن، همشون در قدرت شریک بودن، در قدرت سازش کردن، چی میگن به قول معروف سعی میکردن که حالا چه با خلفای نمیدونم اموی چه با خلفای عباسی یه طوری با اینا به کنار بیان و بخشی بتونن بالاخره به اون بقای خودشون ادامه بدن. اینا بقیه کشته نشدن. این که حالا همشون هی شهید شدن، این با انگور شهید شد و اون با نمیدونم با اون زهر شهید شد، اینا دیگه قصه هایی که ما درست میکنیم تا بتونیم به آخوندیسم ایرانی خودمون ادامه بدیم. این که ما در شهادت و در مردن مظلوم و معصوم واقع میشویم. پس ما از مرده ها نهایت استفاده رو در حفظ و تداوم آخوندیسم خودمون میکنیم. یکی از ماهیت های دیگر آخوندیسم ایرانی در اینه که
اساساً بازاریه. آخوندیسم ایرانی یک ماهیت دلالانه داره، دلاله، بازاره. شما نگاه کنید صاحبان ایران در تمامی تاریخ ایران حتی اون زمان که فقط دوران نمیدونم گوسفند و نمیدونم کشاورزی بوده، بیشتر در دست کسبه بوده، کاسبان و بازاریان و دلالان. این نیست که ما بخوایم حالا اینا رو خدا نکرده محکوم بکنیم، نه، ما دنبال این مسئله نیستیم. این ماهیت آخوندیسم ایرانیه. حتی ماهیت حاکمان ایران در طی تمام تاریخ ایران، شما اگر نگاه بکنی، به همه جا نگاه بکنی، این کلا صنعتگران و کاسبکاران و بازاریان بودن. بازاری، دلالی، چانه زنی، این که ما آخوندیسممون در چونه زدنه، در دلال بازیه و در بازاری بودنه. در همه روابطمون فرق نمیکنه. حتی ایرانیایی که مثلا توی اروپا نمیدونم دکترا گرفته باشن، وقتی با هم برخورد میکنن، شما اون رگه های آخوندیسم رو کاملا در برخوردهاشون مشاهده میکنی. اینکه قربون صدقه همدیگه میرن، چاکر و نوکر میشن، دولاراس میشن، نمیدونم هزار تعریف و تمجید میکنن، نمیدونم محضر و عالی جناب و نمیدونم دکتر و نمیدونم حالا هر لقبی که به هم دیگه میدن. این همه نشانه از اون بازاریگری، دلالی، چانه زنی در بالاترین شکل خودش که همون چاپلوسی باشه. حتی برخوردهای ما با دنیای خارج، مثلا شما نگاه کن به همین مسئله هسته‌ای ایران، همش چانه زنی، دلالیگری، بازاریگری و یه حالت چاپلوسانه و خاضعانه داره. اینی که شما میری بازار میخوای مثلا بری حالا قالی بخری، بری لباس بخری، شما نگاه کن مثلا اون دکانداره چطور باید برخورد میکنه. شما نگاه آقای عراقچی بکن. آقای عراقچی موقعی که صحبت میکنه در برخوردش مثلا با سازمان انرژی اتمی یا با وزرای دیگه، شما اصلا به چهره آقای عراقچی نگاه بکن، یه قالی فروشه، انگاری که با یه بازاری قالی فروش برخورد میکنه. شما اصلا با تمام ارکان قدرت در همین نظام نگاه بکن، در نظام پهلوی نگاه بکن، در نظام قاجاریه نگاه بکن، برخوردهای رجال ایرانی رو با خارج کشور نگاه بکن، با اروپا نگاه بکن، یه حالت دلالی و بازاری و چاپلوسی و نمیدونم مخلصانه و نوکرصفتانه و حتی اگر که هارت و پورت میکنن و تهدید میکنن، ولی در عمل به دریوزگی و نوکری منتهی میشه. بازم این نیست که ما بخوایم محکوم کنیم. به هر حال این خصلت آخوندیسم به شکلی ایران رو در اون ماهیت وجودی که هست تا به حال نگه داشته. هزاران سال ایران رو نگه داشته. در اون جغرافیای خاص، در اون هویت خاص، در اون خودشناسایی خاص، ایرانی رو حفظ و حراست کرده. ما ایرانیان نمیتونیم مثل چینیا باشیم. ما ایرانیان نمیتونیم مثلا روس‌ها باشیم. ما ایرانیان نمیتونیم مثلا نمیدونم کره شمالی باشیم، نمیتونیم ژاپنی باشیم، نمیتونیم سوئدی باشیم، نمیتونیم فرانسوی یا آمریکایی باشیم. به خاطر اینکه ما در آخوندیسم به واقعیت تبدیل میشیم. اینکه ما نمیتونیم به اون عملهایی برسیم که حتی در آرزوها و در آمالمون شکل میگیره، حتی مدعیش میشیم، به خاطر اینکه ما هارتوپورتی هستیم. آخوندیسم هارتوپورتیه. شما نگاه نکنید در استثناءاتی که در تاریخ ایران به وجود میاد، مثلا که مثلا نادرشاه میره حمله میکنه مثلا میخواد بگیره، اینها دوامی ندارن. آخوندیسم ایرانی عمر اینا رو بسیار کوتاه میکنه و اینها رو در نهایت نفی میکنه
و از لحاظ فیزیکی حتی نابود میکنه. هر کسی که بخواد در چارچوب کلیت هویتی و اجتماعی آخوندیسم ایرانی حرکت نکنه، حتی به شکل یه سیاستمدار حذف میشه، طرد میشه، منزوی میشه و نهایتا نابود میشه. ولایت فقیه در ایران آخوندیسمه، هارت و پورت میکنه، اما در عمل میبینیم که حتی مثلا موقعی که بهترین سران نظامیش ترور میشن، کشته میشن در همین جنگ 12 روزه، اون دانشمندان هسته‌ایش کشته میشن، به فقط یه مش هارت و پورت و نمیدونم شهادت و معصومانه و مظلومانه و از مرده هاشون قداست درست میکنن. این قداستگری آخوندیسم در مرده پرستیش به خاطر اینه که خودش حفظ و حراست کنه و ادامه بده، چون ماهیت آخوندیسم ایرانی همینه. ما همه عاشق قبرستون هستیم، به خاطر همین سر هر قبری که میری نمیدونم عکسش تو سنگ تراشیده شده. انواع اقسام شعرها هم رو قبرها هست، ولی در زنده بودنمون عملمون چیه؟ هیچ، فقط لاف و گزافه گویی. قدرت عمل ما در همینه. اینکه ایران تونسته تو این هزاران سال دووم بیاره تنها به خاطر آخوندیسم هم نبوده. اینکه ما در مقابل نمیدونم مثلا رومی ها مقابله کردیم در زمان نمیدونم اشکانیان و ساسانیان، یا مثلا در مقابل یونان تونستیم بمونیم در زمان هخامنشیان، یا کلا در طی حالا دوره‌های دیگه نمیدونم تونستیم تا اندازه اون مرکزیت ایران رو حفظ بکنیم. خیلیش برمیگرده به جغرافیای ایران. اینکه ایران دور تا دورش دیواره، دیوار طبیعی از کوهستانه، صعب العبوره، سخته، گرفتن این سرزمین سخته. حتی در این دوران جدید با همه این تکنولوژی جنگی باز حمله به ایران و تسخیر ایران تقریبا امری ناممکن هستش. پس جدا از اعتقادات آخوندیسم باوری در حفظ فرهنگ و تداوم فرهنگ ایرانی و حفظ اون کلیت چند هزار ساله، جغرافیای ایران هم نقش بسیار مهمی داشته. به خاطر همینه که خیلی جاهای ایران که از اون جغرافیای صعب العبور بودن برخوردار نبوده، خیلی راحت نیروهای خارجی مثل روس‌ها اومدن نمیدونم حالا ترک‌ها، عثمانی‌ها یا اعراب بخش‌های عظیمی از سرزمین ایران رو ازش جدا کردن. این که مثلا حالا تاجیکستان رفته، ازبکستان رفته، نمیدونم ارمنستان رفته، آذربایجان رفته، یا بخشی از نمیدونم غرب ایران رفته، حالا هر چی که هستش. حتی اگر آخوندیسم ایرانی در اون افراد موجود در اون سرزمین هایی که از ایران جدا شده باشن وجود داشته باشه، به هر حال این مسئله نشون میده که حداقل اون فرهنگ آخوندیسم به تداوم خودش ادامه داده. پس ما هارت و پورت زیاد میکنیم، گزافه گویی زیاد میکنیم، همیشه به دنبال مرده پرستی هستیم، تقدیس میکنیم، قداست میدیم، مظلومیم، پاکیم، فرشته هستیم، از ما بهترون هستیم. وقتی به هم میرسیم با یه قیافه برحق جانبی به هم دیگه برخورد میکنیم. از همون اول دماغمون مثل دماغ فیل تا اون بالای سرمون بالاست و خیلی منمن میکنیم، همه چی هم میدونیم، هارت و پورت هم زیاد میکنیم و وقتی که ضربه هم میخوریم از اون کشته میشن، اون موقع میایم اون مرده هم میپرستیم. ولی کاری براشون انجام میدیم؟ آیا عملی انجام میدیم که مثلا به فرض واقعا بتونیم با دنیای خارج از یک موضع قدرت، از یک موضع زور، از یک موضع تصاحب
کنترل و اون سلطه برخورد باشیم؟ نه. و مردم ما هم بسیار خوشباور هستن، همیشه به دنبال یه نفر جمع میشن و فرد پرستی میکنن، کیش شخصیت دارن. آخوندیسم ما در کیش شخصیت ساخته میشه. همیشه ما یه پادشاه میخوایم، یه دیکتاتور میخوایم، یک مستبد میخوایم، فرق نمیکنه. میخواد نمیدونم کوروش و داریوش باشه، اردشیر بابکان باشه، نمیدونم شاه عباس صفوی باشه، نادر شاه باشه، ناصرالدین شاه باشه، رضا شاه باشه، محمد رضا شاه باشه، یا این ولایت فقیه باشه یا اون ولایت فقیه باشه، یا حالا مثلا یه سلطنت طلبای خاکشار مثلا بخوام برم مثلا پسر مثلا محمد رضا رو تو کالیفرنیا بردارن بیارن تو ایران که ایران رو نجات بده. آخوندیسم همیشه به دنبال نجات دهنده است، چون آخوندیسم عملا نجات دادن فرد رو در توانایی شخصی خودش منوط میکنه به پرستش کیش شخصیت دیگری. ما همیشه یه پدر بزرگوار میخوایم، یک بزرگ ارتشداران میخوایم، یک سلطان میخوایم، یک کبیر، یک شاه کبیر میخوایم. این آخوندیسمه، این کاری به این جمهوری اسلامی نداره، این در وجود ماست. چرا که ما در آخوندیسم، ایرانیان در آخوندیسم راحت طلبن، دنبال مرهمن، ما مرهم پرستیم، ما درد گریزیم. کشورمون به خطر میافته، هنوز 2 روز از جنگ نگذشته، نمیدونم هنوز تو خیابون لکه های خون این و اون ریخته شده که کشته شدن به دست نیروهای خارجی. یه دفعه فکر آب میافتیم، فکر برق میافتیم، حالا بریم بگردیم، بریم خرید بکنیم، نمیدونم چه کار بکنیم، دلار چقدر شده، آی طلا چقدر شده. ما چنین مردمی هستیم، چه دوست داشته باشیم چه دوست نداشته باشیم. این ماهیت آخوندیسم ماست. مذاکرات ما مذاکراتی است مفلوکانه. اصلا ما ماهیت مذاکره رو در همون دلالی و بازاری توی بازار خود، انگاری که مثلا ما پارچه فروشیم میخوایم بریم با آلمان مذاکره کنیم. شما نگاه بکنید توی مجلس مثلا شورای اسلامی ما، همش هارت و پورته، هر کسی یه جا داره برای خودش داد و بیداد میکنه، هیچ کدومش هم کاری انجام نمیده. هر کسی میگه او یکی فاسده، هر کی میگه او یکی دزده. تو تمام تاریخ ایران همیشه انگشت اشاره به طرف دیگری است. هیچ کس نمیگه که من فاسدم، هیچ کس نمیگه که من جنایتکارم، هیچ کس نمیگه که من تنبلم، من بی‌عرضم، من مصیبت زا هستم. این در ماهیت وجودی من هست که در تمامی تاریخمون خاک بر سر شدم. میگه تقصیر اونه، تقصیر اینه، تقصیر خارجیه، ما رو استثمار کردن، ما رو به فلاکت انداختن، به ما خیانت کردن، از داخل به ما خیانت شده، این خائنه، اون خائنه، اون فاسده، این دزده، اون محتکره. پس تو چی هستی؟ اگر یک فاسد میاد بر تو حکومت میکنه، اگر یک خارجی میاد سرزمینت میگیره، اگر یکی میاد بچه‌هات میکشه، اگر یکی میاد تو در قانونهای بظاهر جنگل بین المللی میاد حق تو رو میخوره و تو خودتو مظلوم و معصوم و قربانی جلوه میدی، تو جنایتکاری. ایرانی که مظلومیت و معصومیت و قربانی شدن و اون شهادت طلبی رو میطلبه در این که بتونه به آخوندیسمش تداوم بده، اون خودش اساره‌ای از فساد و جنایته. و این فساد و این جنایت هیچ چیزی جز ماهیتی از آخوندیسم ایرانی نیست. ما این هستیم، چه بخوایم چه نخوایم. آش کشک خالت بخوری پاته نخوری پاته. شما به تمام فرهنگ ایرانی نگاه بکن، به تمام ادبیات ایرانی نگاه بکن، به تمام این آوازهای ایرانی نگاه بکن، اصلا به شکل موسیقی ایرانی نگاه بکن.
حتی به شکل نمیدونم این نمایش‌های رزمی و نظامی ایرانی نگاه بکن. ما به کسی حمله نخواهیم کرد. ما نمیدونم ملتی هستیم صلح طلب. ما جنگ طلب نیستیم. ما میخواهیم با همه خوب باشیم. همه بیان تو سر ما بزنن، ما خاک بر سر باشیم، چون ما در خاک بر سری به ماهیت و اصالت اصیل ایرانی در آخوندیسم میرسیم. ما ملتی هستیم خاک بر سر، چون خاک بر سری تنهاش راهیه که ما میتونیم به خودشناسایی خودمون برسیم. این ما هستیم. این ما هستیم. آقای عراقچی روز روشن داره به ایران خیانت میکنه، اون مجلسش داره به ایران خیانت میکنه، شب و روز توی این رسانه‌های ایرانی این میاد او یکی رو فاسد میدونه، این یکی رو خائن میدونه. ملت هم سرشون زیر برفه. مردم ایران هم همشون بخشی از همون آخوندیسم هستن که تو این بازار به دنبال نمیدونم خرید این، چونه زدن رو اون، 2 قران ارزون تر خریدن، نمیدونم یه مقدار کمتر دادن، خودشون زرنگ بدونن. بازاریا خودشون زرنگ میدونن، مردمی هم که میرن با بازاریا وارد چانه زنی میشن خودشون زرنگ میدونن. ما در چونه زدن خودمون رو زرنگ میدونیم. آقای عراقچی وقتی که صحبت میکنه راجع به مذاکراتش با آقای گروسی، یک لبخند ملیحانه بر روی صورتشه که خودش رو زرنگ میدونه، چون فکر میکنه که از اون بازاری بودن قالی فروشی نمیدونم کاسب کارانه پدریش داره در مذاکرات جهانی بر روی منافع دراز مدت ایران وارد اون واقعیت جویی و باز تجربگی هویت آخوندیسم خودش برمیگرده. گفته ها زیاده و در اینجا چیز بیشتری نیست که بخوایم فعلا اضافه بکنیم. این همین ما هستیم که هستیم. از ماست که بر ماست. بله ما اینطور هستیم. میخوایم کاری راجبش انجام بدیم؟ نه. میتونیم کاری راجبش انجام بدیم؟ نه. اگر ما بخوایم آخوندیسم رو یک بار و برای همیشه از تک تک سلول های بدنمون بیرون بکنیم، اون موقع دیگه ایرانی نیستیم. اسممون میشه نمیدونم یه چیزی دیگه ای باید باشه. اون موقع دیگه یک ملت دیگه ای باید باشیم. اون موقع دنیا شگفت زده میشه که این ملت نمیدونم چی شده، تشعشعات اتمی بهشون خورده، همه کدای ژنتیکیشون عوض شده، الا که تمام کدهای ژنتیکی ما عوض بشه، الا که تمام نسل ایرانی به طور کلی دچار تغییر و تحول ساختاری ژنتیکی بشه. وگرنه ما همینی هستیم که هستیم و این هیچ اشکالی و هیچ اشکالی نداره.